سلام، من علیرضا هستم با یکی دیگه از ویدیوهای آموزشی نتورک دریم در خدمت شما. تو این ویدیو میخوایم در مورد WPS یا همون Wireless Protected Setup و همچنین اسنوپر صحبت کنیم. کاربرد WPS اینه که به یک استیشن این اجازه رو میده بدون اینکه پریشید کی رو داشته باشه به اکسس پوینت یا اون شبکه وایرلس کانکت بشه. اسنوپر هم یکی از ابزارهاییه که شما داخل میکروتیک دارین و میتونین از اون استفاده کنین. ببینین توی محدوده‌های فرکانسی مختلف، توی کانال‌های مختلف چه تعداد اکسس پوینت و یا استیشن دارین تا با استفاده از این اطلاعات بتونین کانال مناسب رو برای اکسس پوینت خودتون انتخاب کنین. خیلی ممنون میشم اگر این ویدیو رو دوست داشتین اون رو لایک کنین و توی کانال ما سابسکرایب کنین. همونطور که گفتیم WPS یه قابلیتیه که تو بعضی اکسس پوینت ها وجود داره که به استیشن ها این اجازه رو میده که بدون داشتن پریشید کی به اون شبکه وصل بشن. روتر OS یا همون میکروتیک، دیوایس های میکروتیک، هر دو تا قابلیت هم سمت سرور هم سمت کلاینت اینو ساپورت میکنن، یا به عبارتی WPS Accept که سمت اکسس پوینت هست و هم WPS کلاینت که سمت استیشن هست رو پشتیبانی میکنن. این WPS برای مواقعی که به عنوان مثال شما یک مهمانی دارین توی شرکت و یا تو منزلتون و میخواین بهش دسترسی بدین بدون اینکه پسورد رو بهش بگین کاربرد داره. شما دکمه WPS رو فشار میدین و اون فرد میتونه برای یک بازه زمانی کوتاهی بدون داشتن پریشید کی به اکسس پوینت شما وصل بشه. توی دیوایس های میکروتیک به این صورت هست که وقتی که شما دکمه WPS رو فشار میدین برای مدت 2 دقیقه اولین دیوایسی که به اکسس پوینت شما وصل بشه رو ازش پسورد نمیخواد. این شبیه اون چیزی است که شما تو گارانتی ماشینا دارین، مثلا میگم 5 سال 150,000 کیلومتر. اینجا هم همینطوریه، میگه 2 دقیقه و اولین دیوایسی که کانکت بشه. به عنوان مثال اگه بعد از 20 ثانیه یه دیوایس کانکت بشه دیگه به بقیه دیوایس ها بدون داشتن پریشید کی اجازه کانکت شدن رو نمیده. چند تا نکته در مورد استفاده از WPS وجود داره. یکی این که برای هر دیوایس شما کافیه یه دفعه این دکمه WPS رو فشار بدین. توی دیوایس های میکروتیکی که کارت شبکه وایرلس داشته باشن حتما شما WPS پوش باتوم رو به صورت ویرچوال دارین. شما هم اینو میتونین به صورت فیزیکال داشته باشین هم به صورت ویرچوال داشته باشین. همشون به صورت ویرچوال اینو دارن. توی بعضی از نسخه ها اینو به صورت فیزیکال هم شما دارین. حالا این دکمه WPS پوش باتوم که گفتیم به صورت ویرچوال وجود داره از کجا قابل دسترس هست؟ اگر بیاین تو اینترفیس وایرلستون میتونین ببینین دکمه WPS Accept رو شما سمت اکسس پوینت اگه فشار بدین شبیه همون میمونه که اون دکمه فیزیکال رو روی روترتون داشته باشین و اون رو فشارش بدین. با توجه به اینکه WPS ممکنه مشکلات امنیتی زیادی برای شما پیش بیاره و اکسس پوینت شما از همین طریق هک بشه، شما این امکان رو دارین که بتونین WPS رو کلا دیزیبلش کنین. جلوتر توی آزمایش این کار رو با همدیگه انجامش میدیم. یک استیشن هم برای اینکه بتونه از طریق WPS بدون داشتن پریشید کی به یک اکسس پوینت وصل بشه، به شرطی که سمت اکسس پوینت دکمه WPS فشار داده شده باشه، باید اون قسمت کلاینت WPS رو داخل خودش داشته باشه. اکثر سیستم عامل ها این قابلیت رو دارن. سیستم عامل میکروتیک یا همون روتر OS هم WPS کلاینت رو سمت خودش داره و اون رو ساپورت میکنه. یه آزمایش داریم ما اینجا. تو این آزمایش از ما خواسته شده که دکمه WPS Accept رو سمت اکسس پوینت اون فشار بدیم و یک دیوایس رو به این اکسس پوینت وصل کنیم که این دیوایس میتونه موبایل شما باشه یا لپتاپ شما باشه و یا هر دیوایسی که قابلیت استیشن شدن رو داشته باشه و بتونه به صورت وایرلس و اکسس پوینت شما وصل بشه. نکته مهم اینه که اون دیوایس شما باید WPS کلاینت رو ساپورت کنه. بعد از اون هم از ما خواسته که قابلیت WPS رو به کل روی اکسس پوینتمون دیزیبل کنیم. بریم با هم دیگه این آزمایش رو انجام بدیم. من از طریق وینباکس به روترم وصل میشم، میرم تو قسمت اینترفیس وایرلسم. روی اینترفیس وایرلسم که W1 هست دابل کلیک میکنم. میام اینجا یه دکمه دارم، دکمه WPS Accept. روی دکمه WPS Accept کلیک میکنم. این کارو که انجام بدم تو قسمت لاگ اگر من برم اینجا یه لاگ برای من اومد که نوشت WPS Virtual Button Pushed. من میام رو لپتاپم سعی میکنم به روتر میکروتیکم یا اکسس پوینت میکروتیکم بدون اینکه پریشید کی رو وارد کنم وصل بشم. اگر شما اینجا تو قسمت لاگ رو نگاه کنید نوشت WPS Association فرام این مک ادرس لپتاپ منه. مشخصات دیگر رو آوردش. اگه نگاه کنیم میبینید که اسم لپتاپ من رو نوشته مایکروسافت ویندوز 10 هستش و بقیه اطلاعات. آخرم میاد میگه
WPS باتن ریست، یعنی اون تایمی که یه دیوایس یا یه استیشن میتونه بدون داشتن پریشیت کی وصل بشه منقضی شدش. گفتیم 2 دقیقه و یا اولین دیوایسی که وصل بشه. حالا اولین دیوایس وصل شد، دیگه دیوایس دیگه ای نمیتونه وصل بشه مگر اینکه ما بریم دوباره دکمه WPS رو فشار بدیم. اگر من الان برم تو تب رجیستریشن اکسس پوینت هم، اینجا هم میتونم ببینم که لپتاپم کانکت شده. توی قسمت دوم آزمایش از ما خواسته شده بود که بریم قابلیت WPS رو به کل غیر فعال کنیم. برای این کار میریم توی تب اولی همون وای فای اینترفیسز رو WLAN1 مون کلیک میکنیم. توی پنجره مربوط به WLAN1 هم میام یه گزینه اینجا دارم WPS مود که دیفالتش هست روی پوش باتن. اینو میذارم روی دیزیبل و روی اوکی کلیک میکنم. اینطوری من کلا قابلیت WPS رو غیر فعال کردم. البته دیوایس هایی که قبلا از این قابلیت استفاده کردن و وصل شدن همچنان وصل میمونن، اما دیگه اگه شما روی دکمه WPS کلیک کنین، به عنوان مثال اینجا بیاین بزنین WPS accept، به شما میگه WPS accept error WPS not running، چون شما اونجا اومدین WPS رو بالکل دیزیبل کردین. یه ابزاری که ما توی روترهای میکروتیک داریم که میتونه به ما کمک کنه کانال مناسب رو برای اکسس پوینتمون انتخاب کنیم، ابزار اسنوپر هستش. این ابزار میتونه بیاد روی یه فرکانس یا روی کانال خاص و یا روی کانال های متعدد به شما نشون بده چه اکسس پوینت ها و استیشن های وجود داره. شما اینطوری میتونید تشخیص بدین که چه کانالی مناسب تر شما هست و ترافیک کمتری توش هست، در نتیجه نویز کمتری تو این کانال دارین و میتونید اکسس پوینتتون رو روی اون کانال ست کنین. نکته‌ای که وجود داره وقتی که شما از این ابزار استفاده میکنین، دیوایس هایی که به اون اینترفیس وایرلس شما وصل هستن دیسکانکت میشن. پس شما نباید از این ابزار زمانی استفاده کنین که به شبکتون احتیاج دارین. یه آزمایش داریم ما اینجا. تو این آزمایش از ما خواسته شده که از ابزار اسنوپر استفاده کنیم تا ببینیم چه کانالی برای ما مناسب هست تا بتونیم از اون کانال استفاده کنیم. بریم با هم دیگه این آزمایش رو انجام بدیم. من دوباره به روتر میکروتیکم وصل میشم، میرم تو اینترفیس وایرلسم، رو اینترفیس وایرلسم دابل کلیک میکنم. یه ابزاری این پایین دارم به اسم اسنوپر. روی ابزار اسنوپر کلیک میکنم، برای من این پنجره اسنوپر باز میشه. من تو قسمت ستینگز میتونم بگم تیک مالتیپل چنلز رو بزنم که همه کانال ها رو تست کنه. اگر تیک مالتیپل چنلز رو نزنم، میاد فقط همون کانالی که الان روی دیوایس من ست شده رو استفاده میکنه. من تیک مالتیپل چنلز رو میزنم و اوکیش میکنم. بعد میگم استارت. این شروع میکنه چک کردن، نشون میده که تو کانال های مختلف چه دیوایس هایی وجود داره، حالا اون دیوایس چه اکسس پوینت باشه و چه استیشن باشه اینجا برای من نشون میده. مثلا تو 2412 که کانال 1 باشه، 2417 که کانال 2 باشه و الی آخر کانال های مختلف رو شما میتونین اینجا ببینین و بر اساس اون تصمیم بگیرین که چه کانالی برای شما مناسب تر هست، توش ترافیک کمتری وجود داره و اون کانال رو برای اکسس پوینتتون در نظر بگیرین. خیلی ممنونم که وقت گذاشتین و این ویدیو رو تماشا کردین.